سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به یه قسمت دیگه ای از بررسی رندرهای شما و هرچی سریعتر بریم سراغ ویدیو. قبلش بچه ها لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره و زنگوله کنار سابسکرایب هم حتما روشن بکنید و بذارید رو گزینه آل. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه در واقع قسمت دومه که در واقع قراره رندر رو بررسی بکنیم. قسمت اولش اینجاست که من آپلود کردم، میتونید در واقع شما اینجا ببینید و استفاده بکنید. اولش حالا در واقع اینجا حالا 14 ساعتی که حالا آپلود شده و میتونید کامل ببینیدش که قسمت اولش اینجاست. فکر میکنم برای 5 نفر رو در واقع رندرهای 5 نفر رو بررسی کردیم و نکاتی در موردشون گفتیم. خب این جلسه در واقع این قسمت احتمالاً برای 6 نفر رو بررسی بکنیم و ببینیم به چه صورته. بچه‌ها قبل از اینکه من جلسه پیشم کامل توضیح دادم، گفتم که من هیچ ادعایی ندارم در مورد بررسی رندر رو، نمیدونم نقد کردنش و این چیزا. هر چیزی که میدونم دارم میگم و در واقع مثلا اونجوری ادعا ندارم که آقا مثلا من جلسه پیشم گفتم مثلا صاحب نظر این نمیدونم رندرام و فلان. اصلا اینجوری نیستش. فقط دوستانه دارم یه چیزایی میگم که امیدوارم حالا اگه چیزی گفتم که بعضی ناراحت شدن ببخشید و یعنی پیشا پیش ببخشید اگه چیزی گفتم. و فقط هدف من اینه که همینجوری که آموزش رو ضبط میکنم، فقط هدف من اینه که پیشرفت بکنیم و همدیگه رو بکشیم بالا. خب بریم سراغ رندر اول که برای آقای امیرحسین نجفیه و یه دونه انیمیشن اول برای ما فرستاده. فکر کنم انیمیشن خیلی کوتاهیه که به این صورته و در کنارش هم خب رندرایی هم برای ما فرستاده. یه رندراش همینجوری یه نگاه بکنیم. ببینید بچه‌ها، همینجوری فقط هم نگاه میکنم متوجه میشم که وقت میذاره برای کارش و کارش خوبه. خب ولی خب یه سری نکاتو میگم در موردش. بریم بچه‌ها، این نکته‌ای که حالا اینجا هستش، اولی که انیمیشنش خیلی کمه، کاش بیشتر بود و این خب یکی از سکانساست. خب میتونه باحال باشه که همچین حالتیه. مثلا این میتونه حالت فوکوس باشه که من کامل انیمیشن رو بهتون توضیح خواهم داد، فقط در حد این گذری فقط داریم نگاه می‌کنیم. حالا بچه‌ها زحمت کشن فرستادن، نمیخوام حالا در واقع دیده نشه. رندر بعدیشون من کم بزرگترش کنم که مشخص باشه. بریم بچه‌ها، کلیت صحنه خوبه. خب فقط خیلی نویز داره صحنه. ببینید اینجا رو نگاه کنید، خیلی نویز داره، دون دون شده اینجا. یا شارپنسش بالاست یا رندر رو نصف کارش اول کرده. فکر کنم همون شارپن باشه که بالاست. صحنهش خیلی خوبه، یعنی از لحاظ چیدمان فضا خوبه، یعنی متوجه شده چی و کجا بذاره، همونجوری که جلسه پیش گفتم. و بچه‌ها این رندری که هر چی رندر داریم می‌بینیم همه واسه بچهای پکیج آنریل انجینه و همه رو آنریل گرفتم و اینو گفتم که حالا بدونید. و اینکه یه نکته‌ای که داخل این رندر هستش، خیلی از متریال‌های مختلف استفاده شده. خب و این به نظر من خوب نیست که هر جا یه رنگی و یه متریالی بگیره. نه کنید مثلا الان کف که حالا درسته یه متریال، دیوار 2 تا، اینجا 3 تا، اینجا رو دوباره یکی شده، حالا مثلا 4 تا، سقف 5 تا، این کابینت ها 6 تا، اینجا 7 تا، 8 تا. میبینید خیلی داره زیاد میشه. اگرم قرار زیاد بشه اینا، سعی کنید که تم رنگیشون مثل هم دیگه باشه. الان صحنه خیلی شلوغ شده و خیلی زیاد جالب نیست. من از این گلدون خیلی خوشم اومد، خیلی با خوشگل و پرجزئیات و باحاله.
به سراغ رندرهای بعدی که حالا نکات بعدی اونجا میگم، ولی نورش خیلی خوبه. متریال پرده میتونست یکم حریرتر باشه. بریم بعدی. مثل استدیو میمونه، میبینید. حالا استدیو که نه، یعنی فضای مثلا یه فضای کار خیلی کوچولو مثلا کنارش هست. این رندرش خیلی خوبه. سایه ها اندازه است، زیاد سیاه نشده و اینم باحاله. فقط کف بچه‌ها، کف خیلی کثیفه، یعنی کفش بد نیست ولی خیلی تمیزتر می‌کنه. این نکنید، نباید اینقدر کثیف باشه، تمیز کار کنید. یعنی که منظورم نیست که این کار کثیفه ها، منظورم این نیستش. منظورم اینه که رندر داخلی باید تمیز باشن. خب مثلا رندر خارجی اشکال نداره، مثلا یه جا کثیف باشه خارجی دیگه، ولی داخلی تمیزه. شما مثلا کارو میخواید تحویل کارفرما بدی، شما باید جوری فکر کنید که انگار مثلا میخواید کارو تحویل کارفرما بدی. خب هیچ موقع اینجوری کثیف توی اجرا تحویل نمیدی که، تمیز تحویل میدن دیگه. این رندرش خیلی خوب شده، اینم خیلی حال کردم. یه فوکوس خیلی خوبی رو این گلدون داره و پشتم واقعا خیلی خوب در واقع چی میگن، باکت میگن، چی میگن توی عکاسی، فلو. خیلی جالب شده. متریالش خیلی خوبه، نور خیلی روش خوب خوش داره نشون میده. حالا این قلبه هم بیارم نکنید بچه ها. مثلا نکن اینجا چه نور خوبی داره، میبینید اینجا رو، نورش واقعا خوبه اینجا. نکنید اصلا معلومه اگر ما اصلا رندر رو فکر کنید رندر اینجوریه، نکنید داره، من نمیخوام که زوم، فکر کنید رندر اینجوریه. خب مشخص از سمت راست داره نور میزنه. خب این خیلی مهمه توی رندراتون. رندر گرفتید زوم بکنید یا اینجا رو اصلا کات بکنید. خب اینجا رو اینجوری کات بکنید، اینجوری میبینید. اینجا رو نگاه بکنید ببینید آیا متوجه میشی که نور طبیعی از کجا داره میتابه. هر موقع متوجه شید این رندرتون خوبه و یعنی نورتون خوبه. نکنید قشنگ اینجا یه نوری داریم، اینجا قشنگ یه نور خیلی خوبی زده، اینجاها تاریک شده اینجا، و به نظر من خیلی باحال شده و انتخاب متریال و آبجکتاش هم عالیه. بریم سراغ رندر بعدیش یکم سریع‌تر. این حالا با تم شب، اینم خیلی باحاله و خوب شده. فقط کفش کاش اینقدر پوسیده نبود، تمیزتر بود، خیلی خوب بود. متریال تغییر داده، خیلی جذاب شده و ولی من این رندرش خیلی بیشتر دوست دارم، اینی که روزه. و اینم یه نمای دیگه ازشه که اینم همینطور کف نباید. این متریال آنریل انجین توی کویکسل بریج همه استفاده میکنه، یعنی اون اوله، جزء اولین متریالاست. همه میبینم یه واو عجب متریالی. اینو سعی کنید روی مثلا تراسا مثلا جنگلی اون چیزا استفاده بکنید. و اینکه رندرش خیلی خوبه. مثلا این متریال، این فرنس فانکشنی که اینجا درست کرده واسه در واقع مخملی که اونجا هست، خیلی خوشگله و عالیه و جزء متریالی که من واقعا خیلی دوست دارم. بچه‌ها نکته‌ای که اینجا هست در مورد سایه ها میشه گفت، و این سایه اینجا خیلی خوبه اما سایه اینجا خیلی تیزه. سایه هایی که اینجا زده خیلی تیزه، ولی کاش رندرشون یکم نویزش کمتر بود، خیلی به نظرم بهتر میشه. این خیلی نویز داره و این رندرشون باز علاوه نویز بهتره. و این نور نمیدونم چی، نور لیوانه که تابیده رو لیوان، خورشید تابیده، چی شده. این رندرش هم خیلی خوبه. متریال اینجا فوق العاده باحال جالبه و دیوارشون هم خیلی جالبه. نکنید من معمولا اینجور متریال خیلی بیشتر از اینجور متریالی که کثیف شدن دوست دارم، توی داخلی، تو خارجی نه. خیلی شیک تره و قشنگ تره. کاش اینم همین ور میدادم. اینم یه رندر دیگه که حالا با 2 تا تم مختلف گرفتم و این جالب نیست که حالا این رنگی شده. این باز یکم بهتره، این خیلی قرمزه، این باز یکم بهتره. ولی خب همونجوری گفتم قشنگ شناختن نور و متریال رو و خیلی جالب بود کارشون. این سراغ کار بعدی. این کار در واقع کاری که قراره در واقع ببینیم کار آقای حبیب کاووسیه و
از قبل من کلا کاراشون داخل اینستاگرام میدیدم و استادی هم برای خودشون و داخل دانشگاه و جاهای دیگه تدریس میکنن و رندراشون هم برای من واقعا فوق العاده است و این در واقع لطفو به من داشتن که رندراشون برای من فرستادن که در واقع ببینم. ایشون البته خودشون خیلی خوب تحلیل میکنه ولی خب لطف کردم برای من فرستادم و در واقع ممنونم ازشون. رندر آقای کاووسیان واقعا اللحاظ نور یعنی یه سبک واسه خودشون دارن. یعنی من رندرشون رو میبینم، هرچی رندر از قبل برام فرستاد یا داخل اینستاگرامشون بود از قبلم من میدیدم یه تم خاصی دارن. تمشون چیه؟ خیلی از نور گرم استفاده میکنن، هم توی رندرهای خارجی هم داخل در واقع توی رندرهای داخلی. این تم گرم بودن صحنه‌شون یه معلومه برای ایشون رندر. می‌دونی چی میگم؟ بعضی از رندرها نمیشه تشخیص داد واسه کیه. مثلا ببینید حالت فوکوسی که انجام دادن روی این تمرکزی که روی این هستش خیلی خوبه، خیلی خوب اینجا تار شده اینجای کار و آبجکت هایی که انتخاب میکنن واقعا خوبه. نوری که داخل صحنه‌شون هست واقعا اندازه است و سوختگی نداره. میدونی چی میگم؟ و سوء استفاده نمیکنه از نور و متریال. من ببینید متریال ها خیلی نزدیک به همن. اگر هم استفاده کردن نکنید 1 2 دیوار 3 تمام. میبینید اگر اینجا حساب کنیم مثلا 4 حالا واسه این بیرون اومدگی و اینکه نزدیک به همن متریال ها، یعنی تم رنگیشون نزدیک به همن. این کف و اینجا و دیوار مثلا سفید توسی یکم تیره تر، نزدیک به همن، پله پله کم شده، حالا اینجا مشکی شده. اینا خیلی میتونه تأثیر داشته باشه توی این رندرشون. اینجا حالت فوکوسشون خوبه و نورم کاملا مشخص از سمت راست داره میتابه و خیلی در واقع این نشون میده که نور خوبی داره صحنه و متوجه میشه آدم که این در واقع نور پردازی روش کار شده. ولی خب متریال میتونست بیشتر کار بشه متریال ها روی این در واقع تختی که اینجا هستش و میتونست جالبتر باشه و اینم همینطور. رندر خیلی خوبی، لحاظ نور واقعا خوبه. روی مکان بچه‌ها من متریال تمیز میگم کار بکنید واسه کف اینه ها. میبینید متریالی که زیاد بامپ نداره، اصلا بعضی دیسپلیسمنت میدن، اصلا نباید دیسپلیسمنت داشته باشه، تهش یه ذره با بامپ داشته باشه و میبینید صاف و قشنگ یه رفلکشن ماتی داره داخل خودش و این فوق العاده است. تمیزه، یعنی تمیز کار شده این کار. یعنی همینجوری شما با تحویل کارفرما میدید توی اجراتون. و متریال دیوارم همونجوری که میبینید خیلی خوب کار شده و فقط متریال تخت به نظر من خوب نیست، ولی خب بقیهش به نظر من خیلی جالبه و باحال شده. اینم رندر بعدیشو میبینید یه تم حالت غروب داره و خیلی خوبه. این من این رندر ببینم متوجه میشم که برای آقای کاووسیه و خیلی خوب کار شده. مثلا این آبجکتی که اینجا هست یه متریال واقعا خوبی داره و ببینید بچه‌ها کفی، اون متریال کفی که کار شده ببینید تکرار نداره. آدم مثلا با خودش میگه این اگر اینجا هست اینجا هم باید باشه، نه اصلا هیچ ربطی نداره. همین تکرار نداشته باشه خیلی خوشگل میشه. و سایه این حالا گلدونی که اینجا هست میبینید سایه تیزی نیست و یه حاله ای از مثلا کم کم اون سایه دیگه محو شده و تو واقعیت هم دقیقا همینه. اینجا هم همینطور خیلی خوب شده این رندرشون. میتونه سالا تلویزیون روشن بشه اینجا یا حالت یکم رفلکشن مات داشته باشه. مثلا در میتونست اینجا نیمه باز باشه اگر حالا داخل حالا که مثلا آبجکت و این چیزا چیدن، ولی
اگر آبجکتی چیزی داخل کارتون نبود، یعنی نذاشته بودید، میتونید در رو مثلا نیمه باز بذارید، ولی خب اینجا لازم نیست و خیلی عالیه و با این رندر خیلی حال کردم. فقط نمیدونم این نوری که اینجا هست چیه، این نوری که اینجا زده شده نمیدونم، شاید نور مصنوعی پشتش گذاشتن. و رندر بعدیشونم دقیقا همون نکاتی که گفتم داخل این هستش، میتونه حالا تلویزیون روشن بشه و ولی خب تنظیم نورشون خیلی خوبه. فقط مثلا اینجا یه کوچولو نور حالت سوختگی پیدا کرده که حالا با فتوشاپ هم خیلی راحت میشه در واقع درستش کرد و همین بود فکر میکنم دیگه رندراشون. البته بچه‌ها من یه سری رندر خارجی هم برای من فرستادید که من اونو جلسه بعد میگم که در واقع کلا رندر خارجی رو میخوایم با هم دیگه تحلیل بکنیم قبل از اینکه ورکشاپ های در واقع آموزش های رندر خارجی خودمون شروع بشه. و رندر کابوسی هم تموم شد، بریم سراغ رندرهای بعدی. خب رندر بعدی هم برای آقای امیرحسین ساییه که رندر خوبیه، ولی نکته‌ای که هست کنتراست متریالشون خیلی کمه. البته داخل تلگرام من بهشون وایس یا واقعا یه بار فکر می‌کنم نکاتی بهشون گفته بودم، ولی خب گفتم اینجا هم بگم که شما هم بدونید. نکته‌ای که هستش یکم کنتراست متریالشون کمه، یعنی که تفکیک متریالشون مثلا کفو میتونه تیره تر بکنه که اینقدر با دیوار مثلا سینک نمیشد، مثلا همچین رنگی این متریال نه همچین رنگی روی اینجا میداد. و ببینید بچه‌ها این بکنم داخل مکس مدل شده، ببینید کفو هم با همون پلاگین جنریتور بود، چی بود جنریتور فلور بود چون من زیاد کار نکردم با اون دادم، ولی نکنید بین بندا خیلی فاصله است. ما اصلا داخل حموم، اینجا همومه زیاد اونجوری ما پارکت کار نمی کنیم، سرامیک کار میکنن که بنداشون به هم نزدیک باشه اصلا آب نره داخلش. این خب آب 100% داخلی میره و کاش یه متریال بهتری میتونستن داشته باشن، ولی نورپردازیشون خیلی خوبه و سایه ها رو خوب درک کردم. ببینید چه سایه خوبی این زیر داریم و کامل این سایه رو ما اینجا میبینیم، اینجا تیره تر شده اینجا و کامل اون سایه خوبی که داخل کار باید داشته باشیم و داریم. و مثلا این شیری که حالا اینجا هست میتونست متریال تیره تر، یعنی حالت مات تر و تیره تری بگیره، حالت متال بگیره و الان رو هواست اینجاش باید سایه باشه، یا مثلا اگه دقیقا عین همینا کنید اینجا رو میبینید این گلدون سایه‌اش افتاده اینجا دیگه، اینم باید دقیقا همین اتفاق براش میافتاد و ما یه همچین سایه یا مثلا اینجا داشتیم، مثلا واسه شیر بود اینجوری که حالا مثلا همچین چیزی یه باید داشته باشیم میگه، یعنی باید، این واقعا بایدیه، یعنی باید باشه، نیستش یه باگه و چون اینجا ما داریم اینا هم همینطور. نکنید اینجا ما یه کوچولو داریم میبینید، ولی واسه این شیر حتی واسه این هم هست. این زیاد جالب نبود این حالت حالا سایه که اینجا هست، ولی خب متریال آینه‌ای که اینجا درست کردن و نوری که گذاشتن، این نور امسیو میتونست کمتر باشه و نکنید همین متریال بدید اینجا به این شیر، همین متریالی که اینجا دادید این خیلی خوبه و در کل خوبه. من به رندر اصلا نمره نمیدم، میگم خوبه دیگه، یعنی نمره بدم شاید بعضیا مثلا میگه چرا مثلا این نمره رو دادی فلان، من میگم خوبه ولی بیشتر میشه روش کار کرد و خیلی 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 میتونه بهتر بشه، یعنی بهتر از این میتونن انجام بدن چون در توانشون هست که بهتر از این بشه. و این سایه هم که در اینجا افتاده واسه پنجره به نظر من خیلی چیز باحالیه و مرسی ازشون. خب رندر بعدی در واقع رندرهای بعدی برای آقای سعید ملایی فکر میکنم، مولایی که نیست ملاییه فکر میکنم دیگه، امیدوارم حالا درست خونده باشم. و
رندرشون رو با هم دیگه ببینیم. این رندر اولشونه. نکته اولی که به چشم میزنه نوره. من فقط اول نور رو ببینم، در مورد نور اول فقط صحبت میکنم. برای همین تو پکیج آنریل انجین کلا اول در مورد نور صحبت کردم. نور صحنه خیلی زیاده، میتونه کمتر بشه و یکم از حالت این سفید بودن یکم در بیاد. ولی خب دوربین گذارشون بالا، انتخاب آبجکتشون جالبه. آبجکت این هودی که اینجا هست خیلی بی‌کیفیته و هودای خیلی قشنگتری داریم. مثلا ببینید نکات معماری هم رعایت بکنید دیگه. این الان فاصله‌اش الان اینقدر چسبیده به این الان فاصله شده اینقدر، با اینکه خود گاز الان اینقدره. یه هود خیلی باحال‌تر، ارتفاعش پایین‌تر باشه و یکم مدرن‌تر باشه، به نظر من خیلی قشنگ‌تر میشه. اینا حالا این الان باز بهتر میشه روش تحلیل کردن که اینجا چه نور خوبی داره، ولی اینجا میاد نه، نورا یک دسته. من الان اینا اینجا کات بکنم متوجه نمیشم که نور از کجا میاد. میدونم اینجا حالا متوجه میشم اینجا نور میاد، ولی اینجا الان باشم من واقعا متوجه نمیشم نور طبیعی از کجاست و این مشکل کاریه و در واقع نور 100% مشکل داره اینجا. و انتخاب این آبجکتی که اینجاست میتونه خیلی بهتر بشه، آبجکت با کیفیت تری میتونه باشه. سعی کنید بچه ها از آبجکت های مکس استفاده کنید، به نظر من خیلی میتونه کمک بکنه. نور اینجا خیلی زیاد شده. توی صبح بچه اصلا لازم نیست، وقتی که نور روز میگیری لازم نیست اینا رو بذارید اینجا، ولی خب در حد یه نازک باشه اینجوری کافیه. خب و یه نور کوچولو فقط معلوم باشه، لازم نیست خیلی تأثیرشو بذاره اینجا. و نکته‌ای که هستش، بریم بچه‌ها، کابینت های شما یه حالت مدرنی داره. خب شما دیگه نباید بیایید مثلا اینجا یه همچین اکسسوری هایی بذارید. میذارن ولی خب من کلا خودم خوشم نمیاد که همچین چیزی باشه و جالب نمیشه و میتونه یه آبجکت مدرن‌تر و بالتری بذاره. معمولا این آبجکت ها معمولا واسه حالا مثلا سبکای مثلا کلاسیک و این چیزا استفاده میشه که من اصلا خودم خوشم نمیاد. ببخشید از این همه سوتی. و مثلا متریال اینجا خیلی سیاهه، مثلا نباید همچین متریال ما داشته باشیم. حالا امیدوارم که درست بکنن رندرها رو و 100% خیلی خوب خواهد شد. ناگهان بچه این متریال با اینجا چرا باید یکی باشه؟ اینا باگای کاره. ولی در کل اون حالت معماری رو رعایت کرده ولی خب یه سری باگ داره دیگه داخل کارشون. بریم رندر بعدی. اینجا هم همینطور. بریم بچه‌ها صحنه. این رندر واقعا بده. خب امیدوارم ناراحت نشه. خوب نیست واقعا این رندر و هم لحاظ نور، هم لحاظ متریال، هم لحاظ آبجکت و هم لحاظ انتخاب آبجکت، همون منظور از آبجکت کیفیت آبجکت هم بود و اینکه چیدمان آبجکت ها واقعا خوب نیست. خب نکنید همچین لوسترایی ما اصلا چرا باید اینجا داشته باشیم؟ این معمولا اینجور لوسترها حالت لامپ حالا داشته باشه. نکنید اینا رو باید بالای این میزا کار بکنید. مثلا وسط حال چیکار، وسط این حالا مثلا لیوینگ روم حالا چیکار میکنه؟ انتخاب آبجکت های واقعا بی‌کیفیتیه. اینا از اینا اصلا استفاده نکنید. از اینا اصلا یه حالت مکعبی زشتی داره. بعضی از رندرها، بعضی از آبجکت ها هستن مکعبن ولی انقدر خوب خوشگل روش متریال نشسته و روی صحنه نشسته آدم حال میکنه. و از این صندلی‌های حالت اله کلنگی اصلا استفاده نکنید تو کار مدرنتون زیاد. مثلا همچین چیزا مثلا چوبیه، این نباید حالت چوبی باشه، یک حالت مدرن تر باشه این صندلی‌ها. و اینا این چیزی که حالا صندلی که حالا اینجا گذاشتم واسه مبل اصلا به صحنه نمیخوره و جالب نیست. و نور و این چیزا در مورد صحبت کردم. متریال هم به نظر من اصلا خوب نیست و میتونست خیلی بهتر باشه
و صحنه میتونه جالبتر باشه و بدتر از همه متریال پرده است. واقعا متریال پرده بدیه و اصلا خوب نیست. من فکر میکنم این رندر رو قبل اینکه ورکشاپ اصلا من ضبط بکنم یا در واقع اونجا متریال اینجا رو بگم خودشون کار کردن و تنها چیزی که خوبه این تابلوان. یعنی اینجا کات کنیم واقعا خوشگله اینا، ولی اینجوری میاد اینجا بد میشه، واقعا بد میشه. بریم سراغ رندر بعدیشون. آره نکنید این الان دقیقاً ورکشاپی که در واقع کار کردن، ورکشاپی که در واقع من گفتم کار کردن، الان اینو با این مقایسه کنید، از همین اینجا با این الان مقایسه کنید، نور اینو نور اینو. معلومه که اصلا این رندر رو قبل از این که ورکشاپ رو نگاه بکنن کار کردن. بریم سراغ رندرهای زیبایی که گرفتن. عالیه. اینجا من همونجوری که توی قبلیه واقعا خوشم نیومد، اینجا میگم واقعا خیلی خوب کار کردن و به نظرم بهتر از ورکشاپ هم حتی کار کردن. نور خیلی خوبی دارن، قشنگ معلومه از سمت راست نور میزنن، نور طبیعی داریم اینجا. متریال این، اون جلسه پیش من گفتم که این متریال چیزی که حالا فلزی که اینجا کار کردن واسه بچهای قبل خوب نیست، این خیلی خوبه و قشنگ نه زیاد مات نه زیاد رفلکشن داره و فوکوس دوربین هم واقعا فوق العاده است. مثلا اینجا اصلا خیلی خوبه، اینجا عالیه. اینجا ببینید چرا اصلا معلومه اون پیشرفتش، واقعا رندر خفنی شده. این خیلی خوبه، این واقعا حال کردم. آفرین بهت، واقعا آفرین. قشنگ نور رو قشنگ اینجا درک کرده. نکنین باز پرده اینجا خیلی بهتره، یه ذره خب رفلکشنش احساس کنم رفلکشن داره ولی خیلی بهتره لحاظ نور. و متریالش واقعا خوب شده و این برندری که اینجا گرفته و دوربین گذاری کرده، من قشنگ عمق تصویر مشخصه. اینجا نور خوبی داره، عمق تصویر که میره قشنگ این تاریکی ما اینجا میبینیم و به نظر من کاش اون صحنه ها رو البته باید درست کنه مدل سازیشو، بعد این صحنه کار میکرد. و متریالی که اینجا انتخاب کرده واقعا عالیه و جزئیات فوق العاده خوبی داره و متریال شیشه واقعا خفن شده و در کل رندرهای خیلی جذابی شده. جزو رندرهایی که بچه ها ورکشاپ کار کردن من خودم خیلی دوست داشتم و خیلی جالب و باحال شده و از همه لحاظ عالیه. من امروز کلا نکته زبون گرفتم، ببخشید. آدم این رندر رو میبینه واقعا حال میکنه. من خودم خیلی ذوق میکنم میبینم بچه ها انقدر خفن در واقع آموزش ها رو میبینن و رندر میگیرن و اون حس اون انرژی رو کامل به من میرسونن. بریم بچه این رندر رو من خیلی دوست داشتم برای اینکه نور خیلی خوبی داره اینجا، متریال عالی هن. انتخاب متریال واقعا این نور اینجا خیلی باحاله. متریال خود این مبلی که اینجا هست، متریال کف و این سایه هایی که اینجا داریم. تو رندر جلسه قبل ما داشتیم که این صندلی رو هوا بودن ولی خب این خودش اومده درست کرده و آورده رو زمین و سایه های خیلی خوبی داده ما اینجا و به نظر من خیلی جذاب شده واقعا. مطمئنم در آینده همینجوری پیش بره پروژه خیلی خفنی خواهد گرفت. خب میریم سراغ رندر بعدی. در واقع رندرهای آقای محمود تبری هستش و دقیقا همون نکاتی که توی رندرهای قبل تر گفتم. اول نور میتونه یکم کمتر بشه و حالا در نور دیگه نمیخوام صحبت بکنم و بیشتر در مورد انتخاب آبجکت، مدل سازی. ببین بچه‌ها مدل سازی خیلی مهمه.
شما اگر بهترین نور هم داشته باشید مدل سازیتون بد باشه واقعا کارتون بد میشه، خیلی بد میشه، حتی اگه بهترین نور پردازی رو بدید. و مثلا میتونه در واقع آبجکت های خیلی میچه آبجکتش خیلی کت و کلفته، خب اینجوری خیلی راحت تر بگم، خیلی ضخامت داره. اینا درست بشه مثلا خیلی باحال میشه. انتخاب متریال، رفلکشن متریال خیلی زیاده روی کابینت ها، میتونه حتی های گلس هم اینقدر متریال واقعا نداره. این یه جور حالت نیمه کلاسیکه حس میکنم و میتونست خیلی بهتر بشه. ولی نورش خوبه ها، نکنم متوجه میشه نور از این ور میزنه، ولی خب بازم اون یه دستی نور رو داره و در واقع میتونست بهتر بشه. این لوستر نکنید، اصلا آبجکت با کیفیتی نیست، جزئیات اونجور جزئیاتی که باید داشته باشه نداره. این بالا خیلی تاریکه، تاریک البته درسته انقدر تاریکه ها، ولی یه کوچولو میتونه روشن‌تر بشه. و این آبجکت خیلی با کیفیت باحاله، خیلی خوشگله این آبجکتش و اینم همینطور. و نکاتی که هست دقیقا همون نکاتی که جلسه پیش گفتم، مثلا کف کار خوبه، تمیزه، رفلکشن خوبی داره و خوب تنظیم شده روی کار. و اینکه همین این رندرشون خیلی بهتر رندر قبلیه. اینو معلومه که بعد از ورکشاپ گرفتن به خاطر این پرده ها، چون پرده هاشون انگار بعد اون ورکشاپ داده شده. و این رندرشون نورش واقعا خیلی خوب، مثلا این نوری که اینجا زده، الان من اینجا کات بکنم معلومه نور از این بالا داره میزنه، از سمت چپ داره میزنه و جزء رندراییه که لحاظ نور و سایه خوبه و خوب روش کار شده و خیلی تمیزه. من از این یه تیکه خیلی خوشم آمد، نکنید از این یه تیکه، از اینجا این یه تیکه خیلی خوشگل شده، هم لحاظ انتخاب آبجکت هم متریال، جفتش عالیه. مثلا پنجره میتونست یه پنجره بالتری باشه، نمیدونم چرا این دو تاست پنجره ها، شاید خود رفلکشن شیشه است ولی نباید دوتا باشه، این سوتیای کاره. و اینم آبجکت باحالیه. فرش هم همینطور، کفش خیلی خوبه، متریال کفی که استفاده کرده خیلی خوبه و خیلی جالبه. و این هم میتونه آباژورا روشن بشه، جالبتر میشد. و همین در کل خوبه، نمیشه گفت عالیه ولی خوبه، ولی این قسمت به نظر من عالیه. نور این یه تیکه خیلی خوبه این نورش. خب بریم سراغ رندرهای بعدی برای آقای میکائیل افشاری که رندراشو برای ما فرستادن که از ورکشاپ های نورپردازی بود این صحنه، که حالا اومدن داخل صحنه تغییرات هم دادن. نکته اولی که داخل این میبینیم نور، دوباره نور زیاده، نور کمش کن، نور رو کمتر کنی خیلی بهتر میشه کار. و متریالا خوبه، قشنگ اون صحنه رو درک کردی که میدونه اون صحنه چجوری باید دوربین گذاری بشه و در واقع کار بشه. اومده خودش خب اینجاها رو پوشونده، اینجا باز بوده مثل این که داخل رندر حالا من گرفته بودم. سایه هایی که اینجا افتاده خیلی خوبه، میبینید سایه های خیلی جذابی داره و اینجا سایه‌اش خیلی خوبه. کف میتونه یه کوچولو تیره تر باشه، یه ذره، و رفلکشن هم یه کوچولو داشته باشه، به نظر من باحال میشه. این رندرش خیلی باحاله، این خیلی جالبه این رندرش و دوربین گذاری بالی داره. نکنید اگر کف یکم خیلی روشنه، کف اینجوری بگم، اگر رندر اینجوری بود قشنگ‌تر بود تو همین کادر، مثلا اینقدر نبودش، تو این کادر بود خیلی قشنگ‌تر بود. و علاوه نورپردازی خیلی خوبه و متریالای خوبی داره. اینجا هم همینطور، فقط کف یکم اذیت میکنه چش آدمو، ولی بقیهش خوبه. نکنید این خوبه نسبت به رندر قبلی که کف زیاد معلوم نیست
متریال دیوارشون واقعا جالبه، متریال سقفشون هم همینطور و این متریال چیزی که اینجا هست اینم باحالترش کرده. اینجور رندرها من کلا نمیپسندم که اصلا داخل مثلا یه چیزی بشه. مثلا طرف میره از یخچال اونجای آب خوریش هست که اینجوری میزنیم که آب میاد، طرف میره از اونجا مثلا رندر میگیره، اصلا لازم نیست. این رندرشون خیلی باحاله، متریالی که اینجا استفاده کردن خیلی جذابه و دوربین گذاریشون، میره بچه‌ها دوربین گذاری خیلی مهمه. من کامل در مورد دوربین گذاری صحبت کردم و متریال شیشه‌ای که اینجا هست. ببین بچه‌ها این نوری که اینجا می‌بینید نور رکتانگل لایت پشت پنجره است. اون یه گزینه داره که قبلا گفتم من که اسکیلش کم بکنید این نور میره. اینم هارمن کاردون که اسپیکر خیلی خفنیه و رندر خیلی جذابی شده. اینم ببین بچه‌ها اون حالت مکعبی رو داره، ببینید چقدر جذابه. این حالت زیر تلویزیونی که اینجا هستش، این نه این خوب نیست واقعا. اینم هم رندر همون رندره. این رندرش هم خیلی باحاله، سایه های خیلی قشنگی داره و خیلی جالبه. بچه‌ها یه نکته توی سایه شیشه رو دیوار هست، ما همچین سایه توی شیشه نداریم. خب یه حالت کاستیک بهش میگن که باید انجام بشه روی این، که من توی تنظیمات رندر پیشرفته آنریل میگم که چیکار بکنیم که الان سایه این با این یکیه. ببینید علاوه کنتراست رنگی نباید همچین چیزی باشه، اینو باید در واقع یکم از سایش کمتر از این باشه، خیلی تیر هست. این انگار یه جسم در واقع سخت و سالید روی در واقع اینجا هست که نور بهش خورده اینجا، ولی اینجوری نیست، شیشه است، نور ازش عبور میکنه، پس سایه کمتر و متفاوت تری داره و که اینو من میگم حتما توی تنظیمات رندر پیشرفته میگم. این رندرشون هم خوبه، دقیقا همون نکاتی که گفتم. نور رو درست بکنه عالیه، نور و کف درست میشه خیلی خوب میشه و جالب میشه. ببینید خیلی خوشم میاد همچین کاری میاد انجام میدید، به نظرم باحاله. اینجا باز بوده اومده خب پوشونده، اینجا رو دوست داشته پوشونده، من چیزی نمیتونم بگم، خوبم شده، یعنی خوبه. این آبیش حالا میتونه آبی نباشه ولی خب کار خودش دوست داره که اینجوری کرده و جالبه. اینجا هم دقیقا همینه، نور درست بشه خوبه. اینجا هم که گادفادر رو گذاشته و فکرم یه انیمیشن فرستاده بود. آها همون رندرها رو اومده به صورت انیمیشن نشون داده که باحال بود. اینم خب بچه‌ها اینم بزنم رو صفحه موقع خداحافظی برای آقای سعید ملایی. امیدوارم فامیلیا رو من درست بخونم و این رندر حالا میذارم رو که واسه خداحافظی، چون این رندر خیلی خوشم اومد و همین. بچه‌ها مرسی که تا آخر این در واقع بررسی رندرها با من بودید و این ویدیو رو دیدید و حمایت میکنید. واقعا خیلی خوشحال میشم که شما کامنت میذارید و بهم انرژی میدید که من بتونم ورکشاپ های بیشتری، آموزش های جدیدی و در واقع سرعت کار بره بالا. این واقعا انرژی شما نبود اصلا همچین سرعتی توی آپلود ویدیو من نداشتم و اصلا در واقع آموزش ها رو به این سرعت ضبط و ادیت و آپلود نمی کردم واقعا اگر شما بهم انرژی نمیدادید. و همینجا مرسی از همتون، مرسی از تک تکتون که اهمیت میدید و برای رشد خودتون و رشد حتی من با همگی داریم تلاش میکنیم و در کنار هم امیدوارم که در آینده به یه نتیجه فوق العاده خفن و عالی برسیم. مرسی از همتون. بچه‌ها چنل رو به دوستاتون معرفی بکنید و ساب بکنید چنل رو و زنگوله بغلش رو
روشن بکنید و لایک بکنید، کامنت، همه کار بکنید دیگه دست خودتونه. و همین تا قسمت بعد و یه بررسی دیگه، فعلا خدا نگهدار.